هیچ کدوم از کارات نمیتونه ریحانو از من جدا کنه. بفهم دیگه مامان بزرگ. بفهم. چون من دیگه فهمیدم تو چی کار کردی. همه چی رو فهمیدم. آزاد شد اغلو. تا جونتو نگیرم از دستت خلاص نمیشم ها؟ من که از دست شما خلاص میشم. ماشینتو از سر ران برتا. نمیتونی همینجوری بذاری بری آزاد خان. خیر باشه. کجا وای نجله؟ اول باید بگی چه حرفی با مادر بزرگم زدی. حوصله‌تو ندارم. از سر ران برو کنار. خیلی کنجکاوی بدونی؟ جوابا پیشم مامان بزرگته. برو از اون بپرس چه بازی چیده؟ چه بازی؟ چی تو سرته ها؟ تا به هم نگی با مادر بزرگم چی گفتی این از اینجا نمیذارم بری. اینو ببین. این اسلحه رو خوب نگاه کن. من اگه برم با این اسلحه یکیو بزنم چی میشه؟ ها؟ جرمش میفته گردن تو نه؟ مامان بزرگت هم همین کارو بام کرد. چه بازی چی داری میگی ها؟ حرفتو نپیچ و سوالمو جواب بده. دارم بهت میگم مامان بزرگت دیوونه شده. اون روز که اومدم امارات اسلحه‌ای که تو حیات انداخته بودم و برداشته قایم کرده. منو با اسلحه خودم با جون ریحان تهدید کرده. چشماتو باز کن دیگه میران اصلا بی. ببین که مامان بزرگ چقدر زن خطرناکیه. تو میفهمی چی داری میگی؟ آره میفهمم. بیشتر از اینا از کم گفتم. گفته که با اولین پرواز نرم با اسلحه خودم ریحانو میزنه و جرمو میندازه گردن من. دروغ میگی؟ دروغه. باشه حرفمو باور نکن. من دروغ میگم. ولی اگه واقعیت باشه چی ها؟ جون ریحانو به خطر میندازی؟ من بازم از اینجا میرم به خاطر ریحان. ولی یه راهی پیدا میکنم که اونو از اونجا نجات بدم. چون مادر بزرگ دست بر نمیداره میفهمی؟ میکشتش. مامان بزرگ. مامان بزرگ. مامان بزرگ. میران صبح بخیر مامان اسما. بیا اینجا. چه مامان اسما؟ چی شده؟ میران میخوام یه چیزی بهت بگم ولی نمیدونم چجوری بگم. اینو عزیز خانم بهم داد که بذارمش تو کیف ریحان. کاری که مامان بزرگم گفته رو بکن ولی به هیچکی نگو مامان اسما. باشه پسرم. آقا میران کجا به سلامتی آقای وکیل؟ آقا میران بگو ببینم تو دفتر اسلام به یا چه خبره؟ ها؟ چرا اون برگه ها رو دستکاری کردی؟ چرا همه چی به اسم شادوغلو شد؟ آقا میران من قسم میخورم که مقصر نیستم. تقصیری نداری ولی مثل دوستا داری فرار میکنی. آقا میران بذارین ما بریم. جون خون و بدن در میونه. خواهش میکنم. 10 ثانیه وقت داری. یا حرف میزنی یا پلیس با حرف میزنه. این کار رو نکنید آقا میران. میدونی چند سال میفتی زندان؟ مدارک جعلی، کلاه برداری، سوء استفاده از موقعیت شغلی. نمیتونی بچت هم ببینی. مجبور نمیشدم این کار رو نمیکردم. عزیز خانم ازم خواست. اون به من گفت اگه این کار رو نمیکردم. کی؟
ایران من. فقط میخوام بدونم چرا؟ چرا مامان بزرگ؟ به هم بگو چرا؟ در حق من، نوه خودت، چرا همچین بدی کردی؟ اگه باور میکردم ریحان با آزاد فرار کرده چی آیدت میشد؟ چون ترسیدم، داشتی از دستم میرفتی، من تو رو تو بغلم بزرگ کردم، تا وقتی بزرگشی همیشه نگرانت بود، تو رو جای محمدم بغل کردم، پسره پسرم بودی، امانتش بودی، تو قلبم جز تو واسه هیچ که جا نبود. مادر نشدی نمیدونی، همچین دوست داشتنی یا نمیدونی، سه تا بچه دادم، سه تا نوه یتیم واسه باقی، این حقیر چه زمستونهای دیده و چه قیامتهای، چه شعلههای و چه آتیشی دیده. من با تو سر پا موندم، زخممو با تو خوب کردم، تو رو مرهم زخمام دونستم، گفتم خدا بچه هامو گرفت ولی نوه هامو بهم داد، مخصوصا تو. مثل بابا تو چشمام نگاه میکردی، صدات مثل صدای بابات. من یه اشتباهی کردم، ولی هر کاری کردم واسه این بود که تو را از دست ندم. فکر میکردم اگه جدات کنم دوباره بر میکردم، فکر میکردم عشق تو رو از من جدا کرده، اشتباه کردم، نمیتونم بگم باور کن، ولی این پسری که از عشقش داری میمیری و من بزرگ کردم، اگه الان لایق عشقته من تربیتش کردم، اینو هیچ وقت فراموش نکن. من عزیز اصلان بی، تا امروز از هیچکی معذرت خواهی نکردم، اما از تو معذرت میخوام ریحان، از تو معذرت میخوام ریحان. بعضی از اشتباه ها رو نمیشه بخشید، میدونم، چون منم نتونستم بابا تو ببخشم، چون چیزی که ازم گرفت عشق نبود، بچم بود. من جون هیچکی رو نگرفتم ایران، یه بچه رو نه از مادرش جدا کردم نه از باباش. تو که میخواستن عشقت ازت بگیرن خیلی ناراحت شدی. ببین به چیزایی که از من گرفتن فکر کن، بازم منو نمیبخشی، ولی شاید درک کن. به خدا میسپارمت عزیزم، چی؟ میذارین همینجوری بره؟ کارایی که این زن کرده بی جواب میمونه؟